من همه جای دنیا بودم، یعنی اینکه مالزی و تایلند و اینا نبودم، اروپایی نبودم دیگه، زیادم بودم، خیلی سالم بودم، تو بزرگسالی هم بودم، نوزاد نبودم، بچه نبودم اینا. الان اینجا نیستم پوز بدم و اینا، اصلا احتیاجی به پوز دادن بگذاریم. حالا چرا دستشویی های هیچ جا، یعنی دستشویی نصف شب، یعنی وقتی که همه بالا آوردن، وقتی که همه اصلا تو خودشون نیستن که دارن چی کار میکنن و چیششون نمیبینه و چیشونو پیدا نمیکنن اینا، بگذاریم. دستشویی ها به خدا از دستشویی های روزمره و روزانه و تو روز ایران بهتره. چرا دستشویی های ایران اینقدر چندشن؟ این داستان برای شیلنگ برای اونه؟ چیه داستان؟ اوف. سلطان فکر کنم انقدر تو صف دستشویی موندی موهاتو کندن، بعد رژت هم انگار جابجا زدی. به شرفم قسم اگه از خودت شکایت بکنی دیه میگیری.